سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم به یک روش درمانی پروستات بزرگ به نام فرسایش لیزر متمرکز ویدیو رو براتون تهیه کردیم. در این روش که به نام فرسایش لیزر متمرکز معروفه، توسط سازمان غذا و داروی ایالات متحده آمریکا درمان سرطان پروستات تایید شده. دکتر دان اسپرلینگ این روش رو توسعه داده و مردان مبتلا به خشکیم پروستات با موفقیت زیادی از اون استفاده کردند. اما این روش یعنی فرسایش لیزر متمرکز چگونه عمل میکنه؟ لیزر متمرکز برای بیماران بزرگی پروستات و ترکیبی از تصویربرداری رزونانس مغناطیسی MRI و لیزر و یا اشعه الکترومغناطیسی برای درمان بزرگی پروستات در یک جلسه استفاده میشه. در این روش پس از دریافت بی‌حسی موضعی، بیمار به داخل یک تونل MRI هدایت میشه. در MRI پزشکان چندین محل دقیق رو برای عمل لیزر مشخص میکنند. هنگامی که محل درمان مشخص شد، جراح یک راهنمای سوزن توخالی رو از طریق رکتوم به داخل پروستات هدایت میکنه. سپس یک فیبر نوری لیزری رو از راهنما عبور میده و لیزر رو برای 2 تا 3 دقیقه فعال میکنه تا با بافت کاهش پیدا بکنه. به این فرایند دبوکلینگ یا کاهش حجم میگویند، زیرا لیزر بافت پروستات بزرگ شده رو کاهش میده. در طول استفاده از روش فرسایش لیزر متمرکز، نرم افزار ویژه‌ای دمای بافت پروستات رو کنترل میکنه تا اطمینان حاصل شود که هیچ آسیبی رخ ندهد. پس از تکمیل لیزر درمانی از MRI برای اطمینان از برداشتن تمام بافت درگیر شده استفاده میشه. مسلماً آناتومی هر بیمار با بیمار دیگه متفاوته و بسته به اندازه تومور در زمان درمان و میزان و درجه قدرت لیزر داره. برخی از بیماران بعد از عمل با استفاده از یک لوله انعطاف پذیر که از طریق یک شلنگ پلاستیکی به داخل مثانه متصل شده برای خارج کردن ادرار استفاده میشه و بیمار همان روز به خانه مرخص میشه. آیا عوارض جانبی فرسایش متمرکز با لیزر خطرناکه؟ برخلاف سایر درمانهای بزرگ پروستات، روش فرسایش لیزر متمرکز برای رسیدن به پروستات از طریق مجرای ادراری صورت نمیگیره. بنابراین بیماران عوارض جانبی مرتبط با اختلال مجاری ادرار مانند اختلال نعوذ، انزال و بی اختیاری ادرار رو تجربه نمی کنند. فقط برخی از مردان با بهبود پروستات مقدار کمی خون رو در ادرار خود تجربه خواهند کرد. مزیت مهم استفاده از روش فرسایش لیزر متمرکز چیه؟ روش فرسایش لیزر متمرکز برای درمان بزرگی پروستات میتونه به طور دائم علائم ناراحت کنندگی بزرگی پروستات رو از بین ببره، زیرا لیزر به جای تبخیر بافت اضافی باعث بسته شدن بافت میشه. لیزر مجرای ادرار رو لمس نمیکنه، بلکه بافت پروستات رو بدون ایجاد خراش و زخم مورد هدف قرار میده و بافت پروستات رو کاهش میده و در نتیجه بدن بعد از چند هفته بافت رو جذب میکنه و علائم بزرگی پروستات کاهش پیدا میکنه. مزیت این روش اینه که هیچ بافت مرده‌ای به مجرای ادرار نمیرسه و احتمال انسداد ادرار پس از عمل وجود نداره. همینطور یکی از مواد عالی برای عفونت دستگاه ادراری استفاده از زغال‌اخته است. زغال‌اخته به دلیل توانایی اون در کمک به پیشگیری از عفونت‌های دستگاه ادراری و همچنین علائم ادراری مانند علائم مرتبط با بزرگی پروستات مورد توجه محققان قرار گرفته. مواد مغذی گیاهی منحصر به فردی که زغال‌اخته رو در مبارزه با علائم ادراری مؤثر میکنه موادی به نام پروآنتوسیانیده یا به طور خلاصه PAS هست. فقط PAS های موجود در زغال‌اخته میتونن از چسبیدن باکتری ها به دیوارهای دستگاه ادراری جلوگیری کنند. همینطور در مطالعه‌ای که روی 42 مرد که از علائم دستگاه ادراری تحتانی آنتیژن پروستات، PSA بالا و پروستاتیک مزمن باکتریایی رنج می‌بردند، تحقیقاتی انجام شد
شرکت کنندگان در این تحقیق به طور روزانه 1500 میلی گرم زغال‌لخته پودر خشک شده را به مدت 6 ماه مصرف کردند. در طی این تحقیق محققان دریافتند مردانی که کرنبری مصرف می‌کردند بهبود قابل توجهی در علائم دستگاه ادراری تحتانیشون نشان داده شد. محققان اظهار داشتند که یافته‌های اونها اولین شواهد محکمی است که میتونه نشون بده زغال‌لخته بزرگی پروستات رو بهبود میبخشه. همونطوری که گفته شد زغال‌لخته حاوی نوع منحصر به فردی از ماده طبیعی به نام پروآنتوسیانیده که به روشی مشابه آنتیبیوتیکا از چسبیدن باکتری‌های عامل عفونت به مجرای ادرار، روده و لثه ها جلوگیری میکنه. همینطور یک مطالعه اخیر ثابت کرده که اثرات ضد چسبندگی یک لیوان آب زغال‌لخته تنها 2 ساعت پس از مصرف شروع میشه و ممکنه تا 10 ساعت ادامه پیدا کنه. همینطور به علت وجود نوع منحصر به فرد این ماده طبیعی باکتری های مضر نمیتونن رشد بکنن و به ایجاد عفونت ادامه بدهند. همینطور آب سیب، آب انگور، چای سبز و شکلات همگی حاوی نوع دیگری از پروآنتوسیانین هستند که فعالیت ضد چسبندگی کمی دارند که اثرات ضد چسبندگی باکتری های مضر رو در خورد دارا می باشند. همینطور مطالعات متعددی ثابت کرده که مصرف بیش از حد کلسیم باعث سرطان پروستات میشه. مطالعات متعددی به ارتباط بین مصرف زیاد کلسیم و سرطان پروستات اشاره داره. در یک تحقیقات 24 ساله که در مجله آمریکایی تغذیه بالینی منتشر شد، محققان نشان دادند مردانی که روزانه بیش از 2000 میل میکنن بیشتر در معرض خطر ابتلا به سرطان پروستات و سرطان‌های کشنده درجه 1 هستند. به طور خاص مصرف زیاد کلسیم با خطر بیشتر بیماری‌های پیشرفته همراه خواهد. با این حال کلسیم تنها عاملی نیست که باعث سرطان می شود. محققان همچنین گزارش دادند که مصرف زیاد فسفر نیز با افزایش خطر ابتلا به بیماری‌های پیشرفته و درجه بالا در معرض این بیماری‌ها قرار گرفتند. همینطور در تحقیقات دیگر، همینطور در یک متاآنالیز و داده‌های پروژه‌های محققان ثابت کرده که مصرف لبنیات و کلسیم در رابطه با خطر سرطان پروستات مورد بررسی قرار گرفت و محققان 32 مقاله ارزیابی مصرف لبنیات و کلسیم بالا دریافتند که محصولاتی همچون شیر کمچرب، پنیر و کلسیم با افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات مرتبطه. همینطور محققان ثابت کردند که مکمل‌های کلسیم با خطر بیشتر سرطان کشنده پروستات مرتبط هستند. مسلماً رایج‌ترین دریافت کلسیم توسط مردان از طریق محصولات لبنی و مکمل‌های اونهاست. مصرف شیر و محصولات لبنی افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات رو تا حد بالایی قرار میده. همچنین رسوبات کلسیم یا کلسیفیکاسیون میتونه در سراسر بدن ظاهر بشه، زیرا این ماده معدنی در هر سلول یافت میشه. همینطور این مواد از طریق جریان خون حرکت میکنه و به تمام بافت‌ها، اندام‌ها و رگ‌های خونی بدن میرسه. تجمع کلسیم میتونه در سینه و همچنین در شریان‌ها، ماهیچه‌ها، مغز، مفاصل، مثانه و پروستات ظاهر بشه. چنین رسوبات کلسیومی میتونه فرآیندهای بدن رو در پروستات مختل بکنه. همونطور که ذکر شد، کلسیم اضافی با افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات مرتبطه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اول